درود بر همه عزیزان، خوش اومدید به کانالم. مریداد بافتنی. قراره با هم امروز آموزش بافت این پترن زیبا رو داشته باشیم. حتما با لایک و کامنت گذاشتن پیجم رو حمایت بکنید و اگر هم تازه وارد پیجم شدید حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن. کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم. این قسمت روی کار هست، این قسمت پشت کار هست و بافت ما در 28 رج تموم میشه. بافت ما به همراه نقشه خوانی هستش. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. خب تعداد دونه‌ای که باید برای این پترن در نظر بگیرید باید مضربی از 26 باشه، یعنی 26 تا 26 تا و 2 تا دونه هم که برای ابتدا و انتهای کار که بافت حاشیه است. من یه رج کامل به رو بافتم که بیام این قسمت. حالا میام در رج اول دونه حاشیه رو بر میدارم. ببینید رج 1 3 5 و 7 به این شکل بافته میشه. میام دونه حاشیه رو بر میدارم. 1 2 و 3 تا دونه به زیر، خطوط عمودی یعنی به زیر. حالا باید 2 تا یکی انجام بدم. 2 تا یکی جهت دونم به این شکل میارم سر میل. حالا یه جا به جایی به این حالت و باید به رو من یکی کنم به این شکل. یک دونه به زیر، یک ژوته، یک دونه به زیر، یک ژوته، یک دونه به زیر و حالا این 2 تا دونه به صورت عادی با هم به رو یکی میشه. پس رج 3 5 7 هم به همین شکل بافته میشه و کل دونه ها به زیر میبافم به این شکل. پس کل دونه ها به زیر. خب رج پشت کار که کل دونه ها این قسمت به رو بافته میشه، یعنی رج 2 رج 4 رج 6 و رج 8 به همین شکل. اینجا الان من یک دونه به زیر دارم، یک دونه به زیر رو میبافم. اینجا دوباره ژوته هم به رو، این قسمت هم به رو، دوباره ژوته به رو، این دونه به زیر. رج 3 دوباره مثل رج 1 بافت رو انجام میدم و بعد تا رج 8 میبافم و برمیگردم. خب من تا رج 8 به همین شکل ادامه دادم. حالا رج 9 طبق نقشه دونه حاشیه رو بر میدارم، خطوط عمودی یعنی به زیر، 2 تا دونه به زیر میبافم. حالا میام این دونه رو به این شکل میگیرم. حالا اینا رو میارم سر میل به این شکل جا به جا میکنم، میارم سر میل و بعد یکی میکنم به این شکل. یک دونه به زیر، یک ژوته، 3 تا دونه به زیر، یک ژوته، یه دونه به زیر و 2 تا یکی به رو به این شکل. رج پشت کار به همون شکل که دونه ها رو میبینم میبافم. ژوته ها هم به رو بافته میشه. خب بافت به این شکل شد. اومدم به رج 11 دونه اول رو بر میدارم، دونه رو به زیر میبافم. حالا باید یکی بکنم به این شکل میارم و به این حالت جا به جا میکنم و به رو یکی میکنم. یه مقداری نخش
چند تایی میشه، میبینید؟ حالا یه دونه به زیر، یک ژوته، این بار 5 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 و 5. دوباره یک ژوته، یه دونه به زیر و 2 تا یکی به رو به صورت ساده. میبینید؟ دوباره دونه ها به زیر بافته میشه. رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. به این حالت. در رج 13 دونه حاشیه رو بر میدارم. حالا باید این دوتا رو یکی بکنم. میارم به این شکل روی میل. به این حالت دونه رو میگیرم و بعد 2 تا یکی، یک دونه به زیر، یک ژوته، حالا 7 تا به زیر میبافم. 2 3 4 5 6 7، یک ژوته، یک دونه به زیر و حالا این دوتا رو به صورت ساده به رو میبافم و کل دونه ها به زیر. رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. خب رج 15 17 19 و 21 به این شکل بافته میشه. دوباره میام دونه حاشیه رو بر میدارم و 16 تا دونه به زیر میبافم. 2 3 4 طبق نقشه، 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. این هم 16 تا پایه رو به صورت ساده به زیر میبافم. حالا میام این 2 تا دونه رو به این شکل میارم سر میل، جا به جا میکنم، دونه به رو، یک دونه به زیر، یک ژوته، یک دونه به زیر، یک ژوته، یک دونه به زیر و حالا 2 تا یکی به رو. دوباره 3 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. رج پشت کار میشه رج 16. مثل بقیه رج ها به همون شکلی که میبینم میبافم. ببینید الان اینجا دونه به زیره، دوباره ژوته به رو، به زیر و ادامه بافت. در رج 23 دونه حاشیه رو بر میدارم. این بار 15 تا میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15. این دونه به این شکل جا به جا میکنم به این حالت و حالا به رو میبافم. یک دونه به زیر، یک ژوته، حالا 3 تا دونه به زیر، یک ژوته، یک دونه به زیر و حالا این 2 تا دونه به رو یکی میشه.
2 تا دونه به زیر و دونه حاشیه. ببینید کار رو، پشت کار رو میبافم برمیگردم. درجه 25 این بار دونه حاشیه رو برمیدارم و 14 تا دونه به زیر میبافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14. دوباره به این شکل این 2 تا دونه رو میارم، دوباره از جلو دونه اول، از پشت دونه دوم به این شکل میگیرم و به رو یکی میکنم. 1 دونه به زیر، 1 ژوته، این بار 5 تا دونه به زیر. 2 3 4 5 1 ژوته، 1 دونه به زیر. حالا این 2 تا از رو یکی میشه، دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. به این شکل پشت کار رو میبافم برمیگردم. خب درجه 27 دونه حاشیه رو برمیدارم و 13 تا دونه به زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13. حالا میام این 2 تا رو به این شکل میخوام جا به جا کنم و بعد از رو یکی کنم. 1 دونه به زیر، 1 ژوته، 1 2 3 4 5 6 و 7. 1 ژوته، 1 دونه به زیر و حالا 2 تا یکی به رو به حالت عادی و این هم دونه حاشیه. رج پشت کار بافته میشه و دوباره بافت ما از قسمت اول تکرار میشه و کار به این شکل، به این زیبایی در میاد.